سلام خدمت همه دوستای عزیزم. علی خانقلی هستم از وبسایت برنامه‌چی و توی این ویدیو می‌خوایم در مورد اینکه عملکرد یه اپلیکیشن اندروید چجوریه صحبت کنیم و با هم دیگه ببینیم به صورت کلی یه اپلیکیشن وقتی که اجرا میشه چجوری کار میکنه. این مبحث این ویدیو به دلیل این مهمه که وقتی می‌خوایم اپلیکیشن رو بسازین و وقتی که می‌خوایم برنامه‌نویسی بکنیم باید بدونین که هر تیکه‌ای که مثلا دارین کد نویسی می‌کنین راجبش یا هر تیکه‌ای که در حال ساختش هستین به چه دردی می‌خوره. اینطوری اگر یه دید کلی داشته باشین نسبت به این نحوه کار کردن، اگر هر جای دیگه هم برین یک دوره آموزشی نگاه بکنین، خب خیلی راحت‌تر متوجه میشین که مثلا داره راجب فلان قسمت متد مثلا کرییت حرف متد فلان حرف میزنه، راجب چی داره صحبت میکنه. برای همین من این ویدیو رو ضبط کردم براتون، راجب ساختار اپلیکیشن صحبت میکنم به زبان ساده که متوجه بشین چجوری کار میکنه. پس تا انتهای این ویدیو با برنامه‌چی همراه باشین. اول از همه باید بدونین هر اپلیکیشنی که ما نصب میکنیم روی گوشیمون یک سری واحد سازنده داره. یعنی مثل دیوار آجوری در نظر بگیرین، یک سری آجر کنار هم چیده شدن تا در نهایت دیوار ساخته شده و ما به اون میگیم اپلیکیشن. خب این دیوارها چی هن؟ من دو تا از اصلی ترین موردهایی که برای ساخت اپلیکیشن اندروید نیاز داریم رو به صورت خلاصه معرفی میکنم توی این ویدیو و برای هر کدوم یه دونه مقاله تخصصی نوشتم روی وبسایت میذارم به همراه ویدیوهای آموزشی که حالا موارد فنیش رو هم کامل توضیح میدم توشون. اما اول از همه باید بدونیم که اصلی ترین کامپوننت، یکی از مهمترین بخش هایی که توی اندروید ما باهاش سر و کار داریم، اکتیویتی ها هستن. اکتیویتی بخوام خیلی معمولیشو بگم، هر صفحه توی اپلیکیشن که یه دونه یو آی یا یه دونه رابط کاربری یا یوزر اینترفیس داره میشه اکتیویتی. یعنی ما مثلا ممکنه توی اپلیکیشن هر صفحه‌ای که میریم یه دونه اکتیویتی باشه، مثل صفحه اصلی مین اکتیویتی، یا مثلا توی اپلیکیشن فروشگاهی صفحه پروفایل یه دونه اکتیویتی. هر کدوم از اینا که اکتیویتی هن. یعنی خیلی ساده بخوایم دسته‌بندی بکنیم از روی ظاهر اپلیکیشن میتونیم بگیم هر صفحه جدایی که شما واردش میشین توی اپ یه دونه اکتیویتی جداست و اکتیویتی یک فایل، یک واحد از اپلیکیشنه که دارای یک قسمت کدیه و یک قسمت لایوت یا ظاهر. یعنی اون چیزی که شما میبینین توی یوزر اینترفیس، توی یو آی اپلیکیشنتون، اون چیزی که با چشم میبینه کاربر، اون قسمت لایوت یا قسمت ظاهری اپلیکیشنه که به زبان XML با XML نوشته میشه، چون XML زبان نیست، یک ساختاره. با XML نوشته میشه این ظاهر، یعنی اون المان هایی که توی صفحه هست با XML کنار هم دیگه چیده میشن و خب حالا کدها و کارهایی که میکنن توی اکتیویتی که قسمت کد نویسیش با زبان جاوا یا کاتلین یا هر زبانی که داریم باش کار میکنیم برای اندروید نوشته میشه و شروع میکنه به کار کردن. پس یکی از اصلی ترین واحدهای اپلیکیشن بهش میگن اکتیویتی. وظیفه اکتیویتی اینه که کنترل میکنه، یعنی همه اتفاقایی که میفته توی اپلیکیشن توی خود اپ ها، نه اون قسمتی که توی سرور اتفاق میفته. هر چیزی که توی موبایل داره اتفاق میفته اون اکتیویتی توی اپلیکیشن کنترل میکنه. مثالی که من حالا توی اون مقاله تخصصی زدم اینه که شما بدن انسان رو در نظر بگیرید، ما یک واحد کنترل داریم که مغزمونه و این کلا همه چی رو میاد آنالیز میکنه. مثلا این تصویر ویدئویی که دارین نگاه میکنید یک سری سیگنالاست که از چشم میاد میره توی مغز پردازش میشه و شما تصویر میبینید. همینطور واسه گوش، چشایی، همه احساس، وقتی که مثلا این سوزن توی دست میره درد رو احساس میکنی، اینا عصبا یک سری پالس میفرستن به مغز که بعد تحلیل میشه که اینجا مثلا یه آسیبی دید بدن شما گرفتین. یعنی مغز یک چیزیه که داره کنترل میکنه بدن رو و بدن به عنوان یک شیء یا توی برنامه‌نویسی یک آبجکت داره دستورات مغز رو اجرا میکنه، یا اینکه براش اطلاعات میفرسته که پردازش بکنه و در نتیجهش ممکن یک سری کار رو انجام بده. مثلا شما یک خبر ناراحت کننده مثلا خدا نکرده بشنوین، ممکنه گریه بکنید. یک سری واکنش‌ها این شکلی داره بدن و اکتیویتی هم توی اپلیکیشن دقیقاً همین شکلیه. میاد یک سری المان‌های ظاهری اپ رو از ورودیایی که ازش میاد یا مثلا رفتاری که باید داشته باشن رو اکتیویتی کنترل میکنه. پس میتونیم بگیم که یکی از بخش‌های اصلی اپلیکیشن اکتیویتی. یه قسمت دیگه هم داریم به اسم فرگمنت که اونم باز یکی از بخشاییه که خیلی انعطاف میده به اپلیکیشن شما و بهتون اجازه میده که کارهای متفاوتی بکنید. فرگمنت در اصل یک قابه که توی اپلیکیشن پیاده میشه، یعنی فرگمنت رو هم توسط اکتیویتی کنترل میشه کرد.
اما فرگمنت یک قابه که شما میتونید توی صفحه هر تیکه‌ای که میخواین بذارین و اون فرگمنت میتونه خودش یک صفحه جدا باشه، میتونه توی اکتیویتی کنار همدیگه قرار بگیره، مثلا 2 تا فرگمنت توی یک اکتیویتی باشه. خب با استفاده از این کار شما میتونین مثلا توی یه دونه صفحه اصلی اپلیکیشن 2 تا تیکه درست بکنین که هر کدوم از اینها دارن یک کار جداگانه انجام میدن و اصلا با هم مثلا ارتباطی ندارن. 2 تا پنجره‌ن، 2 تا قابن که هر کدوم عملکرد متفاوتی دارن. فرگمنت شبیه به اکتیویتی هست اما یکی از زیر مجموعه ها میتونیم بگیم حساب میشه تقریبا، چون اکتیویتی میتونه فرگمنت و اون اتفاقاتی که توش میفته رو کنترل بکنه و یک اکتیویتی و یک فرگمنت روی اکتیویتی بالا میاد. شاید الان اگر کدنویسی رو شروع نکرده باشین یا اصلا وارد دنیای برنامه‌نویسی اندروید نشدین، هنوز درکی ازش نداشته باشین، فهمیدن اینکه اکتیویتی و فرگمنت چه جوری کار میکنن و اصلا چی هستن یک مقدار سخت باشه. من گفتم جفتشون رو براتون توضیح دادم توی مقاله های جدا که میتونید توی وبسایت سرچ بزنید و پیدا بکنین. اما توی ادامه همین ویدیو یک سری اسلاید پاورپوینت هم آماده کردم که میتونین اونا رو هم نگاه بکنین. با دیدن میتونین خیلی راحت‌تر متوجه بشین این مفهوم ها رو. هر کدوم از این اکتیویتی و فرگمنتی که حالا توضیح دادم ازش رد میشیم، به صورت خلاصه فقط بدونین که اینا هستش توی اپلیکیشن، جفتشون از نوع کلاسن. یعنی اکتیویتی خودش یک کلاسه، فرگمنت هم یک کلاسه. شما میخواین یک اکتیویتی بسازین، باید کلاس اکتیویتی رو بیاین ایمپلمنت کنین توی کد ها، یعنی بیاین بگین که این کلاسی که من ساختم از نوع اکتیویتی بود. کلا همه چیزا توی اندروید و توی حالا برنامه‌نویسی جاوا کلاس هستن و اکتیویتی هم یکی از کلاس های جاوا است. پس میتونیم بگیم کلاس مهمترین چیزی که باید بدونین و راجع مفهومش آشنا داشته باشین. توی هر کلاس هم یک سری متد هست. با توجه به نوع کلاس های مختلفی که ما داریم توی کد نویسی، میتونید شما مثلا از روش‌های ارث‌بری متفاوتی استفاده بکنید. میتونید اونا رو مثلا بیاین ازشون آبجکت بسازین. بعضی هستن که آبجکت میسازین باید متداش رو هم بیاین اوورراید بکنید یا دوباره مثلا توی کدتون بیارینش، که اینا بحثای فنی من زیاد نمیخوام وارد بشم. فقط بدونید که اکتیویتی و فرگمنت اون آجرایی هستن که دیوار رو میسازن میان بالا، ظاهر اپلیکیشن همه چیز توی اینا ساخته میشه و هر کدوم جفتش از نوع کلاسن. هر کلاس هم یک سری متد توش داره. دیگه من بیشتر راجع به این موارد توی این ویدیو توضیح نمیدم که بحث پیچیده و فنی و تخصصی نشه و برای هر کدوم ویدیوهای بیشتر توی هفته‌های دیگه میدیم بیرون. چیزی که باید بدونید اینه که ما هر کدوم از این اکتیویتی و فرگمنت یک فایل لایوت، یعنی یک فایلی که توش ظاهر قاب بندی شده، یک فایلی که توش چینش اون المان ها مشخص شده و پسوندش .xml هست. توی برنامه‌نویسی اندروید توی اون درخت فایل ها و درخت پروژه رو اگه باز بکنین، توی قسمت res یا همون ریسورس توی پوشه لیاوت فایل هایی که مال اکتیویتی ها و مال فرگمنت ها هستن وجود داره. یعنی اکتیویتی یک فایل کلاس داره که دات کلاس به زبان جاوا توش کد نوشته شده، یک فایل لایوت داره. لایوت همون چیزیه که روی صفحه نمایش موبایل شما میتونین بگین که مثلا این آیتم سرچ مثلا بالا باشه، زیرش عکس بیاد، اینجوری بچینین بره پایین. یه چیزی مثل HTML، یک ساختار همون شکلیه. و فقط گفتم که بدونین یک اکتیویتی یک فایل تنها نیست، 2 تا فایله که اینا به هم دیگه متصل میشن و شما میتونید المان هایی که توی XML تعریف کردین، توی اون فایل لیاوت تعریف کردین، اینور کنترلش کنین. یعنی اتفاقاتی که میفته براش رو بیان هندل بکنین. از همه اینا که بگذاریم، هر اپلیکیشن ببینید کاربری اپلیکیشن با دسکتاپ فرق داره. یعنی مثلا شما برنامه‌ای که روی کامپیوتر باز میکنین مثل مایکروسافت ورد مثلا، اینو که باز میکنین از اول شروع میکنه به اجرا شدن و حالا اتفاقاتی که میخواین توش انجام بدین میفته. اما اپلیکیشن اینجوری نیست. شما ممکنه مثلا یک برنامه رو باز کنین، یک نرم افزار شبکه اجتماعی رو باز بکنین مثل اینستاگرام. همین بازش که میکنین، خب حالت معمولش اینه که تو صفحه هومش میاد بالا، اونجایی که شما فالو کردین پست‌ها رو میاره نشون میده، اکسپلور رو داره یا پروفایل داره، هر کدوم بزنین به ترتیب اجرا میشه. این یه مدل اجرا شدن، این مدل معمولیشه. اما ممکنه شما توی یه ایمیل، توی نرم افزار ایمیل رو موبایلتون دارین میگردین یا اصلا توی مرورگر دارین میگردین، یه عکس رو میبینین میخواین شیرش کنین، به اشتراک بزنین. وقتی که روش کلیک میکنین گزینه به اشتراک گذاشتن یا شیر رو میزنین و مثلا بزنین شیر توسط اینستاگرام، مستقیما صفحه دایرکت اینستاگرام باز میشه. یعنی اکتیویتی دایرکتش باز میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه به صورت معمول اپلیکیشن اجرا نمیشه، اول بیاد توی هوم بعد بره مثلا توی دایرکت ها، نه مستقیم اون اکتیویتی اجرا میشه. این به خاطر ساختار اپلیکیشن های اندرویدیه که اکتیویتی اپلیکیشن
صفحه به صفحه ساخته میشه و این اکتیویتی ها خیلی ارتباط و اشتراک کمی با هم دیگه دارن. برای همین میشه اونا رو مثلا به صورت تکی اجرا کرد توی نرم افزار. به خاطر این مدل و به خاطر این نوع کاربری که با دسکتاپ تفاوت داره، هر اپلیکیشن یک چرخه عمر داره یا یک لایف سایکل داره به اصطلاح، که توی این لایف سایکل شما میتونید کنترل کنین که مثلا اگر من از اپلیکیشن رفتم بیرون بعد برگشتم چه اتفاقی بیفته. اینا یک سری متدها داره، لایف سایکل یا چرخه عمر، که اکتیویتی و فرگمنت جفتشون این لایف سایکل رو دارن، چون دقیقاً شما ظاهر اپلیکیشن تو این دوتا ساخته میشه دیگه. هر کدوم لایف سایکل خودشون دارن که میتونین توی اونا تصمیم بگیرین توی شرایط مختلف چه اتفاقی برای اپلیکیشن بیفته. حالا میخوام بریم روی اسلاید تا هم با خود فرگمنت و اکتیویتی بهتر آشنا بشیم، همین که لایف سایکل ها اصلا ببینیم چی هستن و چجوری کار میکنن. خب بریم با هم دیگه یک نگاهی به ساختار اپلیکیشن ها داشته باشیم از لحاظ فرگمنت و اکتیویتی و من بهتون نشون بدم که چجوری کار میکنم. ببین معمولا یه اپلیکیشن همونطور که گفتم هر صفحهش یه دونه اکتیویتیه. خب ما فرض کنیم که یک صفحه از یه اپلیکیشن برامون اومده، یه اکتیویتی ما به این میگیم. راجبش توضیح دادم حالا توی قسمت‌های قبلی ویدیو و توی خود مقاله، اما یکم فرگمنت رو کمتر توضیح دادم. الان میخوام بهتون نشون بدم توی عمل چجوری فرگمنت ها پیاده میشن. ببینید چند مدل میتونیم ما فرگمنت رو پیاده بکنیم. یکیش اینه که فرگمنت میاد کلا صفحه رو بگیره، یعنی دیگه به جای اکتیویتی بیاد خودش کلا روی صفحه و دیگه هیچی از اکتیویتی معلوم نباشه. نمیدونم حالا شاید از این روش هم استفاده بشه، خبر ندارم، اما معمولا چیزی که بیشتر استفاده میشه اینطوریه که اکتیویتی سر جاشه، یه قاب داخلش حالا به صورت تمام صفحه یا پر کنه اون فضای وسط رو، یه فرگمنت توش هست. یعنی اکتیویتی معمولا ثابت میمونه توی اپلیکیشنایی که پیچیدگی کمتری دارن، یه اکتیویتی اون پشت ثابت، فرگمنت داخل این قاب میاد بارگذاری میشه و به اصطلاح ریپلیس یا اد میشه. یه مدلش اینطوریه. فرگمنت خب خیلی قابلیت‌های خوبی دارن، یعنی مثلا شما میتونید 2 تا پنجره درست کنین توی اکتیویتی، توی اون لایوتی که دارین 2 تا قاب درست کنین، توی اون 2 تا قاب فرگمنت بذارین، 2 تا فرگمنت جدا توی یک صفحه داشته باشین. این اتفاق برای اکتیویتی ها نمیتونه بیفته. برای همینه که فرگمنت خیلی میتونه توی شخصی سازی لایوت یا ویو یا اپلیکیشن دست شما رو باز بذاره و شما توی هر کدوم از این فرگمنت ها میتونین هر کاری که میخواین انجام بدین، چون به هم دیگه وابستگی ندارن، فقط توسط اکتیویتی کنترل میشن. این چیزی که توی اکتیویتی هست همونطوری که گفتم معمولا الان به این شکل کار میکنن که این قسمت پایین که با موس دارم نشون میدم، این تیکه چند تا دکمه میذارن، خیلی معمول شده این روش طراحیش، میگن نویگیشن لایوت. به این نویگیشن این پایین باتم نویگیشن یه دونه مثلا 2 تا دکمه میذارن، شما هر کدومو که میزنین به این شکل یه دونه اکتیویتی، یه دونه فرگمنت میاد توی اکتیویتی لود میشه و حالا دکمه بعدی که بزنین ممکن 2 تا فرگمنت دیگه بیاد. یعنی دست شما رو برای شخصی سازی خیلی باز میذاره این روش و خیلی از برنامه‌نویسا از این مدل الان دارن استفاده میکنن. خب حالا بریم سراغ لایف سایکل یا چرخه عمر اکتیویتی. ببین هر اکتیویتی که میخواد شروع به کار بکنه و اصلا ساخته میشه یک لایف سایکلی داره، به اصطلاح یک چرخه‌ای رو طی میکنه همیشه. حالا با توجه به شرایط مختلف توی استیج های مختلفی از این لایف سایکل قرار میگیرید. نگیم استیج، بگیم مراحل. توی مراحل مختلفی از این لایف سایکل قرار میگیره توی چرخه عمرش. از این بالا که شروع کنه ببینید اکتیویتی وقتی شروع میشه، اینا که اینجا نوشتم جلوش پرانتز باز و بسته است، اینا متدای لایف سایکلی که توی خود هر اکتیویتی هست. گفتم اکتیویتی کلاس جاواست که یک سری متد توشه، شما میتونید بیاید اینا رو دوباره اوورراید بکنین و بعد دستورات که میخواین توش بنویسید. ترتیب اجرای این متد اینجوری: اول از همه وقتی که اکتیویتی شروع میشه آن کرییت اجرا میشه. یعنی شما اگر میخواین ویو ها یا اون المان های ظاهری رو بیاین مقدار دهی اولیه بکنید، توی آن کرییت باید این کار بکنید. بعد از آن کرییت آن استارت اجرا میشه، بعد میره رو آن رزیوم. یعنی وقتی که دیگه اکتیویتی اجرا شد اومد بالا و شما داشتین صفحه رو میدیدین، اونجا رو متد آن رزیوم داره اجرا میشه. یعنی 2 تا قبلا اجرا شدن، سومیش اینه. بعد میره به اجرای اکتیویتی، یعنی اول آن رزیوم اجرا میشه، این که اجرا شد نتیجهش میشه این که دیگه اکتیویتی اومده بالا، شما دارین میبینینش. حالا این متد روی این استیج میمونه، روی این مرحله میمونه تا زمانی که یه اکتیویتی دیگه روی صفحه نشون داده بشه. اون موقع این اکتیویتی که الان داشتیم راجع بهش صحبت می‌کردیم میره رو آن پاز، اون اکتیویتی جدیده که اومده بالا میره رو آن رزیوم. گرفتین؟ یعنی جابجا میشن با هم. اینی که از دید خارج میشه رو آن پاز، اونی که میاد روی صفحه گوشی میبینینش آن رزیوم اون اکتیویتی است. هر کدوم از اکتیویتی چرخه حیات مخصوص خودشونو دارن. مثلا 10 تا اکتیویتی داشته باشین،
10 تا لایف سایکل داره. بعد که آن پاز اجرا بشه، وقتی اکتیویتی دیگه از دید خارج شد آن استاپ اجرا میشه. و اگر شما بزنین اپلیکیشن رو ببندین کلا از توی اون آخرین برنامه هم ببندینش، آن دیستروی اجرا میشه که اکتیویتی بسته میشه. حالا توی هر کدوم از این مرحله ها اگه یه سری اتفاقاتی بیفته ممکنه برگرده مرحله های قبلی. مثلا روی آن پاز اگر کاربر به اکتیویتی برگرده، یعنی مثلا داری با اینستاگرام کار میکنی، گوشی زنگ میخوره، گوشی جواب میدی، آن پاز اینستاگرام اجرا میشه، گوشی اون کانتکتش، اون چیزی که تماس برقرار میکنه اپلیکیشنه، میره رو آن رزیوم. بعد خب تماس رو قطع میکنی، برمیگردی دوباره اون اکتیویتی اینستاگرامی که رفته بود رو آن پاز و روی آن استاپ برمیگرده روی آن رزیوم. یا حالا اگر آن پاز و آن استاپ اگر یه اپلیکیشن دیگه بخواد اجرا بشه و مموری نیاز داشته باشه، چون اندروید مموری‌ها رو زیاد نمیذاره مثلا برای هر اپلیکیشن خیلی بمونه، چون محدودیت داره دیگه، هر دستگاه این شکلیه. اگه یک اپلیکیشن با اولویت بالاتر شروع به اجرا بکنه، این دوتا از بین میرن. یعنی شما دیگه باید وقتی که دوباره برمیگردین به اون اپلیکیشن از رو آن کرییت دوباره اجرا میشه. ممکنه مثلا بعضی وقت دیده باشین وقتی یه اپلیکیشنی رو میذارین میرین مثلا 10 دقیقه دیگه برمیگردین، اون جایی که ولش کردین نیست، دوباره اپلیکیشن باز میشه. این اتفاق افتاده اینجا. یا اگر توی آن استاپ باشه و کاربر برگرده به اکتیویتی، یعنی وقتی که دیگه اکتیویتی دیده نشه و اپلیکیشن به اصطلاح بسته بشه، نه از توی اون آخرین برنامه نبستش هنوز، اینجا آن استاپ اکتیویتی دیگه دیده نمیشه. اگر برمیگرده به آن استارت خود همین اکتیویتی. این لایف سایکل اکتیویتی بود که حالا من توی سایتم میذارم، راجعش توضیح میدم. با سوال داشتین بپرسین دیگه، نمیخوام بیشتر از این توضیح بدم توی این ویدیو، طولانی میشه. همینطوری که اکتیویتی یک لایف سایکل داره، فرگمنت هم یک لایف سایکل داره برای خودش. لایف سایکل فرگمنت یک سری مراحل اضافه داره که حالا بهتون میگم چجوری، چون فرگمنت گفتم توسط اکتیویتی کنترل میشه در نهایت و خب باید یه ارتباطی با لایف سایکل اکتیویتی داشته باشه که من توی اسلاید بعدی بهتون نشون میدم کجاهاش چجوری اجرا میشه. اما شاید هم ریز باشه یکم توی ویدیو، امیدوارم که با کیفیت بالا نگاه کنید بتونید بخونید اینا رو. اینجا هم یک سری متد من نوشتم: on attach, on create, on create view, on activity created, on start, on resume و بعدش دیگه on pause, on stop و on destroy view, on destroy, on detach. اینا مرحله‌ای هستن که یک فرگمنت توی دوره زندگیش طی میکنه. اول از همه آن اتچ شروع میشه که توی این متد فرگمنت به اکتیویتی اتچ یا به اصطلاح چسبونده میشه. بعد فرگمنت کرییت میشه یا ساخته میشه، بعدش شروع میکنه به ویو ها رو ساختن. یعنی شما باید توی آن کرییت ویو بیاین ویو های خودتون رو مقدار اولیه بکنید. قبل از این متد اصلا فرگمنت ویوی نداره هنوز، یعنی این استیج این شکلیه، وقتی هنوز بهش نرسیده اتفاقی که بعد بیفته هنوز نیفتاده. آن اکتیویتی کرییتد زمانی صدا زده میشه که اکتیویتی هم آماده باشه، چون اکتیویتی باید کرییت بشه، بعدش میتونه استارت بکنه فرگمنت و بعدش آن استارت اجرا میشه. بعد که رفت به آن رزیوم استیج اجرا شدنشه، یعنی فعال فرگمنت شما دارید میبینیدش. اینجا دو تا اتفاق ممکنه رخ بده بعد از این. یکی اینکه فرگمنت به بک استک اضافه بشه و ریپلیس و ریموو بشه. بک استک چیه؟ ساختار استک رو من با این چیپس های پرینگلز که توی یه قوطیان مثال میزنم. استک یعنی یک سری داده ها روی هم ریخته بشن و بهش میگم پشته توی ایرانی. شما این چیپس های پرینگلز رو نکنین، همه چیپس ها میزنن رو هم، اما اولین چیپسی که ریختین توی جعبه آخر از همه در میاد وقتی که از بالا در میاره. این دقیقاً ساختار داده‌ای استکه، یک دیتا استراکچره که حالا باید توی علوم کامپیوتر باهاش آشنا بشین. بک استک چیه؟ بک استک یک پشته از اطلاعاته. وقتی که شما دکمه بک رو میزنین، اندروید میره از بک استک اولی موردی که بوده رو میخونه. یعنی اینطوریه که شما بک رو میزنین برمیگردین به صفحه قبلی. اون صفحه قبل از اینکه جایگزین بشه با صفحه جدید به بک استک اضافه میشه. اینجا هم اتفاق ممکنه بیفته. ممکنه صفحه بره به بک استک و یک متد یک فرگمنت جدید بیاد ریپلیس بشه، یعنی به جای این بیاد، یا اینکه این فرگمنت کلا ریموو بشه. اما توی بک استک میره، وقتی بک رو بزنین برمیگرده بهش. و اون موقع آن پاز و آن استاپ و آن دیستروی ویوش اجرا میشه و اگر برگردین، یعنی فرگمنت شما دکمه بک رو بزنین، برمیگرده به آن کرییت ویو خود فرگمنت دوباره. یعنی این چرخه رو طی میکنه. و اگر شما وقتی که توی فرگمنت هستین دکمه بک رو بزنین، این فرگمنت الان یا ریپلیس میشه یا ریموو میشه یا برمیگرده به عقب. یعنی اگر موقع ریپلیس یا ریموو شدن به بک استک اضافه نکنیم، یا اینکه اصلا به بک استک کار نشوشیم، دکمه بک رو بزنیم برگرده به صفحه قبلی، این اتفاقاتی که اینور کشیدن براش میفته. یعنی آن پاز و آن استاپ و آن دیستروی ویوش اجرا میشه، اینجا دیگه ویو از بین میره. بعد آن دیستروی خود فرگمنت از بین میره، آن دیتچ از اکتیویتی
جدا میشه و دیگه فرگمنت تخریب شده است. اینم لایف سایکل فرگمنته که توی سایت میذارم برای بررسی دقیق‌تر. عکس با کیفیتش هم بهش لینک میکنم که نگاه بکنین. حالا بریم ببینیم که لایف سایکل اکتیویتی و لایف سایکل فرگمنت چه ارتباطی با هم دیگه دارن. این لایف سایکل اکتیویتی چرخه عمرشه، این طرف هم چرخه عمر فرگمنته. اینا دسته‌بندی کردم. الان اینجا نگاه کنید 2 تا آکولاد کشیدم بالا و پایین و خب حالا فلشایی که وصل میکنه به هم دیگه. ببین این ستای اول آن اتش، آن کرییت و آن کرییت ویو توی فرگمنت بعد از آن کرییت اکتیویتی اجرا میشن. یعنی وقتی که کرییت شد اکتیویتی این ستا اجرا میشه واسه فرگمنت اگر فرگمنت توی اکتیویتی باشه. بعد آن استارت وقتی اجرا میشه که آن اکتیویتی کرییتد اجرا شده باشه، یعنی دیگه آن کرییت اکتیویتی اجرا شد، این تموم. آن استارتشون با هم اجرا میشه و آن رزیومشون با هم دیگه است. از اون طرف آن پاز و آن استاپ هم با هم دیگه است، اما این سه تا مرحله آخر آن دیستروی ویو، آن دیستروی، آن دیتچ و تخریب دیگه مرحله نیست دیگه، یعنی تخریب شده. توی آن دیستروی اکتیویتی اگر اتفاق بیفته این سه تا با هم دیگه برای فرگمنت اتفاق میفته. یعنی اگه شما اکتیویتی رو ببندی این سه تا مرحله رو فرگمنت طی میکنه، یعنی ویوش از بین میره، دیستروی میشه و از اکتیویتی هم جدا میشه. این حالا مطالبی بود که من خواستم راجع به ساختار اپلیکیشن و فرگمنت و اکتیویتی شما بلد باشین. در موردشون تخصصی‌تر ما تو مقاله‌های بهتری توضیح میدیم، ولی اینجا فقط یک نگاه اجمالی بود. حالا اگه بازم سوالی دارین هر جایی که دارین ویدیو رو نگاه میکنین توی پیجای برنامه‌چی میتونین سوال بپرسین، ما به سرعت بهشون پاسخ میدیم. نکته کلی توی همه این ویدیویی که من می‌خواستم شما یاد بگیرین این بود که با ساختار اپلیکیشن آشنا بشین که وقتی که مثلا میگن اکتیویتی قرار فلان کارو بکنی شما بدونین که مثلا باید ویو ها توی آن کرییت اجرا بشه. من میخوام مثلا یکی داره اکتیویتی میبینه این اتفاقا بیفته، خب پس این باید بره تو متد آن رزیوم. بعد اینا رو شما آشنا باشین. اینا یک مباحث پایه‌ای توی اندرویدن، شاید برای خیلی حوصله سربر باشه بدونن مثلا این اکتیویتی هست یا نه، اما وقتی که شما توی کار میرین به مشکلای مثلا خیلی بد جور می‌خورین می‌بینین که میشد مثلا خیلی راحت با استفاده از این علومی که حوصله سربرن به اصطلاح حلش کرد. پس بهتون پیشنهاد می‌کنم حالا یکم حوصله کنین، ما وارد بحث فنی هم خواهیم شد بعداً و ساختار اپلیکیشن خیلی خوب یاد بگیریم که بعداً مشکل نخوریم. خیلی ممنون که تا اینجا نگاه کردین. کانالای ما توی یوتیوب، اینستاگرام، توی تلگرام، آپارات، هر جا که ویدیو رو نگاه می‌کنین دنبال کنین. ما هر هفته براتون ویدیوهای جدیدتر با زبان ساده و با تکنیک‌های حرفه‌ای آماده می‌کنیم و آپلود می‌کنیم. خدا نگهدار.